فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. با عرض سلام و درود خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه نیایش و ستایش. امیدوارم که باز هم در راستای بهتر کردن عبادت نماز پیشگام باشیم. عمل نماز و فعالیت نماز یک عمل سمبولیک هست که برامون تمام مسائل و امور عبادی رو به طور سمبولیک در بر داره. یعنی اینکه ما با عبادت نماز در واقع تمام وظایف شرعی خودمون رو پایه‌ریزی میکنیم. شاید خیلی ها این مطلب رو شنیدن که کسی که نماز نخونه اعمال دیگهش قبول نمیشه. واقعیت اینجاست که نماز درختی هست که درخت ایمان هست که از توحید نشأت میگیره. ریشه اون توحید هست و ثمره اون جمیع فعالیت‌های روزمره عبادی هست. اگر این نماز توحید نداشته باشه خشکیده هست و اگر توحید نماز نداشته باشه بی ثمر و بی نتیجه هست. و اگر نمازی باز ثمره‌ای نداشته باشه اون نماز یعنی نماز درست نیست، یعنی مشکل داره. چون پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نماز ما رو به عنوان یک عبادتی که اساس و پایه اعتقادی ما رو تعبیر کنه هست برامون معرفی کردند و گفتن اگر ما این رو ترک کنیم یعنی پایه اعتقادی ما صفر هست، یعنی ما در حیطه ایمانیات نمیتونیم قرار بگیریم. و قرآن کریم هم ما میگه که ان الصلاة تنها عن الفحشاء و المنکر. نماز انسان رو از فحشا و منکر دور نگه میداره. در نتیجه وقتی که ما در نماز این الفاظ و این اذکار معین رو به زبان میاریم یعنی این که خط سیر زندگی خودمون رو تعیین میکنیم، یعنی این که در قبال وظایف روزمره خودمون برنامه ریزی میکنیم، یعنی این که اگر در بین این نمازها در گذشته انحرافی از ما صورت گرفته میخوایم جبران اون انحراف رو بکنیم. قیام ما، رکوع ما، بلند شدن از رکوع، سجده رفتن ما، تمام این حرکات و سکنات پیام عبادی 24 ساعت زندگی ما رو در بر داره. در ارتباط با رکوع که گفتیم یکی از مهمترین الفاظی که درش الله متعال ما رو مأموریت کرده بود از طریق رسولش که ما اونا رو به زبان بیاریم این بود: اللهم لك اسلمت و بك آمنت و علیک توکلت. تسلیم شدن، ایمان آوردن، توکل کردن، همه اینها مقدمه حرکت و زندگی فعالیت روزمره هست. تسلیم در مقابل چی؟ در مقابل امر الهی.
ایمان به چی؟ ایمان به اوامر و نواهی و ایمان به شریعت پروردگار متعال، ایمان به رسالت نبی خدا، ایمان به آخرت، ایمان به حساب، ایمان به کتاب. علیک توکل، تو در مسیر حال کار، فعالیت، زندگی به تو توکل کردم. خشع لک سمعی و بصری و مخی و عظمی و عصبی، همه اعضای من، همه ارگانهای جسم من در مقابل تو تسلیم شده هست. همه اینها تعبیر کنه یک واقعیت هست و اون این هست که ما وقتی که این الفاظ رو به زبان میاریم یعنی مقدمه حرکت صحیح و درست زندگی خودمون رو پایه‌ریزی میکنیم. در نتیجه وقتی باز هم سر از رکوع بلند میکنیم با سمع الله لمن حمده، الله متعال حمد بندگان خودش رو شنوا هست. در اینجا پیامبر صلی الله علیه و سلم میگن که بگید ربنا ولک الحمد، پروردگارا حمد مال تو هست و خاص تو هست. ربنا ولک الحمد، پروردگارا حمد مال تو هست. حمد الهی گفتن در واقع شکر نیست، شکر بخشی از حمد است. حمد الهی رو گفتن یعنی ستایش الله رو کردن، یعنی این که الله رو با تمام صفات جلال و جمال در ذهن و در قلب و در اندیشه و خاطر خود داشتن، تمام صفات کمال رو برای الله متعال قائل بودن. تمام اون چیزی که ما داریم از صفات، منشه این صفات داده الله متعال هست. انک انت الوهاب. او ما فکر داده، او ما قدرت جسمی داده، او ما قدرت بینایی داده، او ما قدرت شنوایی داده، او ما قدرت لامسه داده، او ما قدرت سخن گفتن داره، او ما قدرت فکر کردن داده، او ما قدرت حرکت کردن داره، او ما قدرت، تمام توانمندی هایی که ما داریم که برای ما به عنوان یک مزیت، به عنوان یک حیثیت، به عنوان یک ویژگی برتر شمرده میشه، همه اونها رو او داده. هیچ بودیم. اخرجکم من بطون امهاتکم لا تعلمون شیئا. آفریده شدیم و متولد شدیم، هیچ چیزی در نداشتیم، هیچ آگاهی شناختی نداشتیم. الله متعال در نهاد ما، در نهاد که چطوری بتونیم از راه دستگاه گوارش شیر مادر رو بمکیم و تغذیه کنیم، به همین صورت توانمندی یادگیری سخن گفتن، شنیدن، دیدن و به همین صورت تحلیل و تفسیر کردن رو داد تا اینکه همون انسان، همون موجود بسیار ضعیف شد دانشمند، شد پزشک، شد فضانورد، شد دانشمند فیزیک، شد جراح، شد مهندس. دوباره همون انسانی که به اسم مهندس میشناسیمش، به عنوان دانشمند میشناسیمش، به عنوان روانشناس میشناسیم، به عنوان فضانورد میشناسیم، به عنوان دانشمند نمیدونم فیزیک هسته‌ای میشناسیم، همون دانشمند دوباره به عقب میاد، داشته های خودش رو از دست میده و میرسه به یک عمری که بهش میگیم ارذل العمر و همون دانشمند دوباره میمیره و به خاک برمیگرده. پس این دانشمند خودش دانشمند نبود، اون رو تمام قدرت اون رو، دانشمندی او رو موجود دیگری داد، اون الله بود. همه اون چه که داریم اون میده و او از ما میگیره. اعتراف کردن به این موقعیت بگیم اللهم لك الحمد. اعتراف کردن به این حیثیت و مقام بگیم اللهم لك الحمد. و پذیرفتن این موقعیت رو بگیم اللهم لك الحمد.
هم مقام هیچ بودن خودمون رو اعتراف کنیم، هم مقام همه چیز بودن الله متعال. همه چیز منبع او الله، منبع اونها الله متعال است. هیچ چیزی وجود نداره مگر با امر و نهی او، با خواسته او. رسول الله صلی الله علیه و سلم بعد از اینکه گفتن سمع الله لمن حمده، شنیدن که یک نفری از پشت سر گفت حمدا کثیرا طیبا مبارکا. حمدا اللهم لك الحمد حمدا کثیرا طیبا. حمد مال تو هست، حمد بسیار زیاد طیب و پاک، حمدی که درش کمال صفات تو وجود داشته باشه با کثرت. پیامبر فرمودن که رأیت بضعا و ثلاثین ملکا یبتدرونها ایهم یکتبها. دیدم که 30 و چند فرشته با هم در رقابت هستند که کدوم کی از اینها این عمل نیک رو به ثبت برسونه. مثل همون ابتدایی که دعایی که در ابتدای نماز صحابی کرد و بازم پیامبر صلی الله علیه و سلم با جمله خودشون و این خبر خودشون تثبیتش کردن و تاییدش کردن. اینجا هم به همین صورت گفتیم که عمل کرده صحابه که مورد تایید پیامبر صلی الله علیه و سلم قرار میگیره. این عمل تایید وحی هست و عمل کرده صحابی هم در ضمن شریعت قرار میگیره و ارزش شرعی رو به خودش میگیره. سازوکار تکمیل شریعت اسلام به این صورت بود که الله متعال به صورت تدریجی با شرایط مختلف احکام و فرموده های رسول رو مورد به ابلاغ میکرد به امت و به همین صورت شریعت به کمال خودش رسید. اتفاقاتی می افتاد، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم قولی رو داشتن، فعلی رو داشتن، یا صحابه کاری رو انجام میدادن، مورد تایید وحی قرار میگرفت و میشد شریعت. و یا هم این که شریعت یا این که حکم الهی در ارتباط با موضوع معین می اومد که باز هم میشد شریعت. با این منوال روزی شد که گفت الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. امروز دینتون تکمیل شد و اسلام رو براتون به عنوان دین پذیرفتم. به هر حال این هم مورد تایید پیامبر صلی الله علیه و آله قرار گرفت که در واقع تایید وحی هست که بگیم اللهم لك الحمد حمدا کثیرا طیبا. یکی از جمله هایی هست که در حدیث اومده. اما موارد دیگری هم هست که پیامبر صلی الله علیه و آله بیش از این اومده. کان یقول ربنا ولك الحمد اللهم لك ربنا لك الحمد ملء السماوات والارض. پروردگارا حمد مال تو هست به اندازه حجم آسمان ها و زمین و ملء الارض و زمین و اندازه حجمی که در بر میگیره زمین و ملء ما بینهما و به اندازه حجمی که تمام بین آسمان ها و زمین جا میگیره و ملء ما شئت من شیء بعد و به اندازه حجم تمام اون چیزی که تو بخوای. یعنی تو رو کمال یاد کردن به هیچ عنوان براش حد و حسابی نمیشه قائل شد. این هم باز هم جملاتی هست که ثابت هست. صحابی گفت پیامبر صلی الله علیه و آله تاییدش کردن و شما هم میتونید این رو بگید. یکی دیگر از مواردی که باز هم
در همین زمینه در ضمن بلند شدن از رکوع میاد. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند که بعد از این که میگن حمدا کثیرا طیبا مبارکا ملء السماوات والارض ملء ما فیش من ما شئت بعدو، میگن اهل الثناء والمجد، تو هستی شایسته ثنا گفتن و مجد گفتن، یعنی هر چی ثنا بگیم به خوبی یاد کنیم، بزرگی یاد کنیم، تو اهلش هستی. احق ما قال العبد، بهترین و شایسته ترین اون چی که بنده میتونه در ارتباط با تو بگه، و کلنا لک عبد، و همه ما در حالی که همه ما بنده تو هستیم، این هست که بگه اللهم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت. پروردگارا هیچ مانعی وجود نداره در ارتباط با اون چی که تو بدی، یعنی اگر تو بخوای بدی هیچ کسی نمیتونه جلوی عطای تو رو بگیره. ولا معطی لما منعت، و هیچ دهنده هم نیست و اون چی که تو نمیخوای به انسان برسه بتونه اون دهنده به انسان برسونه. هیچ موجودی نیست که در مقابل تو بتونه عملی رو انجام بده تو نخوای به کسی چیزی برسه و اون بتونه اون چیز رو به اون برسونه. ولا ینفع ذا الجد منک الجد، این و نه هم صاحب توان و قدرت و صاحب منزلت میتونه منزله او در مقابل تو بهش سودی برسونه. قدرت، توانمندی، امکانات برای هر کسی باشه نمیتونه براش مفید واقع بشه در مقابل تو. دنیا رو داره، وقتی که تو امر کردی که لحظه مرگش فرا رسیده نمیتونه اون دنیا براش مانع مرگش بشه. دنیا رو داره، وقتی که تو براش مقرر کردی که باید مریض بشه اون نمیتونه از این مریضی مانع عارض این مریضی بشه. و به همین صورت دنیا رو داشته باشه در مقابل فیصله تو نمیتونه این دنیا براش هیچ منفعت و هیچ فایده ای رو برسونه. این رو هم یاد بگیرید، این دعا رو هم بگید اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا ملء السماوات والارض ملء ما شئت بعد اهل الثناء والمجد احق ما قال العبد وكلنا لك عبد اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. یادش کنید، حفظ کنید، انشالله که باز هم بتونیم با هم در سایه این دعاهای بسیار پربار و پرمعنا زندگی خوب و سالمی رو داشته باشیم. تا برنامه دیگه الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.